خیلی گرم. سلام، حالتون خوبه؟ به سینما چی خوش اومدید. میخوام درباره شاهکاری به اسم پسر و مرغ ماهیخوار صحبت کنم. منتها برای اینکه بگم این فیلم چرا شاهکاره، نشستم ساعتها صحنه به صحنه این فیلم رو نوشتم تا براتون بگم. اما موقعی که آخرین جمله رو می نوشتم به این نتیجه رسیدم که نه، اول باید آخرین جمله رو به شما بگم. باید بگم این فیلم درباره چیه. ماهیتو تجسم اون چیزیه که سالها میازاکی باش دست و پنجه نرم میکرد. ماهیتو. So, you made it. Mother. Have a seat. نمیدونم میازاکی رو احتمالاً خیلیاتون میشناسید، اما اونایی که میازاکی رو نمیشناسن همینقدر باید بگم که اگر نگیم بزرگترین انیمیشن ساز تاریخ سینما، باید بگیم یکی از بزرگترین انیمیشن سازهای تاریخ سینماست که انیمیشن هاش با زندگی همه ما گره خورده. موقعی که در 60ها کودک بودن حتما آنشرلی با موهای قرمز یا هایدی دختری در مزرعه، دختری در آلپ رو دیدن که جزو کارهاییه که میازاکی و تیمش استودیو جیبلی در دوران جوانی انجام دادن. ولی هرچی جلوتر اومدیم میازاکی کارها و انیمیشن های سینمایی بزرگتری برای آدم بزرگ ها ساخت. همینطور که ما داریم پیر میشیم، انیمیشن های میازاکی هم دارن بزرگ و بزرگتر میشن. انیمیشنی مثل شهر اشباح هنوز هم یکی از بزرگترین، عمیق‌ترین، مفهومی‌ترین و جذاب‌ترین انیمیشن های تاریخ سینما است. اینا کارهای میازاکیه. یه پیرمردی 80 ساله، 80 خورده ساله ژاپنی که انگار آخرین فیلمش رو با اسم پسر و مرغ ماهیخوار ساخته. اما پسر و مرغ ماهیخوار درباره چیه؟ پسر و مرغ ماهیخوار همونطور که همه میگن و خود میازاکی هم گفته یک نیمه بیوگرافیه. نیمه بیوگرافی یعنی این که تا یک جایی از فیلم زندگی شخصی میازاکیه. اما چرا نیمه بیوگرافیه؟ به این خاطر که فقط چند دقیقه اول فیلم برگرفته از زندگی واقعی میازاکیه. میازاکی و ماهیتو کاراکتر اصلی فیلم هر دو در دوران جنگ جهانی دوم در کودکی بودن. جنگ جهانی دوم بوده، بمباران هوایی شهرهای ژاپن اتفاق می افتاده. پدر هر دو، یعنی هم میازاکی و هم ماهیتو، کارخونه بزرگ تولید هواپیماهای جنگی داشتن. در واقع بخشی از چرخدنده های صنعت جنگ رو پیش می بردن. به همین خاطر هم ماهیتو هم میازاکی رابطه خوبی با پدرشون ندارن. نه اینکه دوستش نداشته باشن، انگار قهرن با پدرشون، انگار پدرشون از دنیای اینها نیست، چون جزوی از چرخدنده صنعت جنگ بوده، چون کسیه که دلیل این تروماها و زخم‌های روانیه که بر بدنه جامعه، مردم ژاپن و خانواده میازاکی و مادرش و خودش اثر گذاشته. اما از اینجا به بعد ما داستان شخصی زندگی میازاکی رو نمیبینیم. داریم داستان اون چیزی که بر روح و روان میازاکی گذشت میبینیم. وقتی هم که صحبت از درون آدم‌ها، زخم‌ها و تراماهای درونیشون میکنیم، داستانی که داریم میبینیم برای همه آدم‌ها وجود داره. زخم‌های درونی با آدم‌ها یکسان رفتار میکنن و تجربه در واقع یکسانی در همه آدم‌ها دارن. پس همین باعث میشه این فیلم از یک فیلم شخصی بیوگرافی تبدیل بشه به یک فیلم جهان شمولی که همه آدم‌ها میتونن تجربهش بکنن. تجربه زیستن موهیتو اونو به یک عمقی از افسردگی، تنهایی، پرسش و زخم‌های روانی برده. مادرش رو از دست داده، مهاجرت کردن و حالا با یک مادر جدید روبروه. همه اینها باعث میشه که موهیتو در اون دوران کودکی دچار پرسش‌های ذهنی زیادی بشه. و همین خاطر نمیتونه ارتباط بگیره با دنیای جدید بیرون، با مدرسه، با آدم‌ها و مدام خواب‌های عجیب میبینه و ذهنش درگیر به وجود اومدن یک مادر جدید، یک زندگی جدید
و گذشتن از فقدان مادر اصلی خودشه. به همین خاطر در آستانه یک فروپاشی قرار داره. ما 3 تا سنگ توی فیلم داریم. سنگی که عموی بزرگ اون برج رو بر روی اون بنا میکنه، سنگی که اون جهان عجیب بر پای اون بنا شده، و سومین سنگ سنگیه که ماهیتو توی راه میبینه و به واسطه اون به سر خودش ضربه میزنه تا از اون دنیای واقعی اطرافش بتونه فاصله بگیره و دیگه به مدرسه نره. حالا خوب دقت کنید چه اتفاقی داره میفته. بر پایه یک سنگ داره یک جهانی بنا میشه در هر 3 مورد برای فاصله گرفتن از جامعه واقعی. در واقع اون سنگ بنای یک تنهایی، یک انزوای عمیقیه که باعث میشه شما به درون خودتون برید، از جامعه فاصله بگیرید و به پرسش‌های مهم ذهنی خودتون پاسخ بدید. عموی بزرگ چطور ناپدید میشه؟ موقعی که داری یک کتاب رو میخونه. میگن یک کتاب باز بوده و ما دیگه عموی بزرگ رو ندیدیم. ماهیتو کی ناپدید میشه؟ موقعی که داری یک کتاب رو میخونه. یک کتاب باز که بعد از خوندن اون ماهیتو وارد برج انزوا و تنهایی خودش میشه. اون کتاب چه کتابیه؟ کتابی با اسم چطور زندگی میکنیم. پس این فیلم در واقع روندیه که یک آدم در انزوا و تنهایی ناخواسته طی میکنه تا به این پرسش برسه که با وجود زخم‌ها و اتفاقات بیرونی چطور میتونیم زندگی بکنیم؟ چطور باید از این فقدان‌ها، از این از دست دادن‌ها، از این تراماها عبور بکنیم؟ اما اگر اینطوره، یعنی ماهیتو همون عموی بزرگه، همون کسی که اون جهان رو بنا کرده. بله، در واقع عموی بزرگ اون میازاکی 80 خورده ساله است و ماهیتو میازاکی 7-8 ساله است. این فیلم پاسخی به یک زخم 70 ساله است که این مرد با خودش حمل کرده و داره به ما نشون میده که در تمام این مدت به چه چیزهایی فکر میکرده تا اینکه تونسته از این زخم‌ها به شکل عبور بکنه. یعنی چی؟ یعنی اینکه میازاکی 70 ساله هنوز داره به مرگ مادرش، به مهاجرت، به اتفاقی که برای جامعهش، برای کشورش در اون بمباران ها افتاد، به خودش که چطور توی اون سن تونست از این رنج فرار بکنه و البته تا امروز همراهش بوده فکر میکنه. خب از اینجا به بعد ما وارد جهان درونی آدم ها میشیم و میبینیم تو جهان درونی آدم ها و اون انزوایی که برای خودشون انتخاب میکنن فقط جهنم نیست، فقط جهان مردگان نیست، بهشت هم وجود داره، دوزخ هم وجود داره، جهنم هم وجود داره. بخش‌های مختلفی از درون آدم رو پله به پله محیطو طی میکنه. از لحاظ سمبولیک اگه بخوایم نگاه کنیم و نماد شناسی بکنیم، وقتی ماهیتو میخواد وارد برج بشه، رو سردر برج یه نوشته ای از کتاب کمدی الهی دانته نوشته شده با این مضمون که وقتی وارد اینجا میشید از همه چیز باید ناامید باشید. در ناامیدی کامل وارد اینجا میشید. همون احساس تنهایی و انزواست که شما بر اساس ناامیدی کامل از جهان بیرون واردش میشید. مرغ ماهیخوار یا حواسیل در فرهنگ ژاپنی نقش بسزایی داره. در هایکوها و شعرهای ژاپنی از ادبیات کلاسیک ژاپن حضور داشته. توی نقاشی‌های ژاپنی حتما شما به چشمتون خورده مرغ ماهیخوار. یک نمادی از ارتباط با دنیای افسانه‌ای و بیرونیه، یک نمادی از زایش دوباره در یک جهان جدیده. یک چیزی شبیه بهش رو
ما هم توی نمادشناسی‌های ایرانی داریم. شبیه به ققنوس، کسی که از دل آتش دوباره به وجود میاد یا یک تولد دوباره‌ای داره. خلاصه یک پرنده واقعیه، یعنی خیلی توی ژاپن دیده میشه اما افسانه‌ای بهش نگاه میکنن. این پرنده ارتباط بین دو دنیا رو برای اینها مجسم میکنه به واسطه اصلا رفتارش، نوع زندگیش. انگار یک جسم بزرگی روی 2 ستون نازک میتونه تعادل خودش رو حفظ بکنه. خلاصه براشون چیز نمادین عجیب غریبیه حواسیل و همین دقیقاً معنایی رو داره که ما توی فیلم داریم میبینیم. حواسیل یا مرغ ماهیخوار از دل کتیبه ها، از دل نقاشی ها و از دل دیوارنگاره های اون برج بیرون میاد. یه جورهای شبیه به چیه؟ شبیه به فرهنگ ژاپنه. یعنی اگر بخوایم باز از یه دید کلی‌تری بهش نگاه بکنیم، انگار اون فرهنگ و اون آیین و اون دی ان ای فرهنگی که توی خون ژاپنی هاست یه جورایی راهنمای ماهیتو یا میازاکی برای این سفره. ژاپنی‌ها یک اعتقاد عجیبی دارن، اونم اینه که آدمی اون چیزیه که میخوره تبدیل میشه به اون چیزی که داره مصرف میکنه. واسه همین غذاها براشون یک حکمی بیشتر از غذا دارن، براشون مهمه. واسه همین برعکس همه دنیا که فکر میکنن روح آدمی یک جایی مثلا توی قلبش یا مغزشه، ژاپنی‌ها فکر میکنن یا اعتقاد دارن که روح آدم درون شکمشه، درون روده هاشه. به این خاطر که از آدم از اون چیزی به وجود میاد که میخوره. واسه همین تو هاراکیری شکم خودشون رو پاره میکنن، چون احساس میکنن همزمان دارن جسمشون و روحشون رو آزاد میکنن. توی فیلم هم ما میبینیم هاریکو به ماهیتو میگه شکم اون ماهی رو پاره کن، اما مراقب باش روده هاش پاره نشن، چون روده هاش خوراک روحایی هن که قراره به دنیا بیان و باقی بدن اون ماهی خوراک جسم هایی هن که گشنه‌اند در جهان مردگان. حتی اگر دقت کنی تصورشون از روح‌های کوچک شبیه به دونه‌های برنجه، چون برنج قوت غالب ژاپنی هاست و گفتم که اینا اعتقاد دارن روح آدمی از دل چیزی به دنیا میاد که داره مصرف میکنه و میخوره. واسه همین برنج براشون یک بیشتر از یک غذاست. وقتی موهیتو وارد دنیای جدید میشه ما یک تصویری از یک قبر میبینیم پشت یک در طلایی. این جهانی که از دور داره برای ما تصویر میکنه قبلا توی یک نقاشی معروف به نام نقاشی جهان مردگان دیدیم. نقاشی معروفی که مشخصا این پلان و سکانس از اون الهام گرفته شده. اما اون قبری که اون تو هست قبر کیه؟ قبر خود میازاکیه، محل دفن خود میازاکیه. و اون چیزی که رو سردرش نوشته وقتی که همه چیز را بدانی خواهی مرد. به همین خاطر اجازه نداره هنوز وارد اون قبر بشه و من تصورم اینه که اون قبر هم بخشی از زندگی میازاکیه، بخشی که پس از مرگش اتفاق میفته. پلیکان ها نماد امیال و خواسته ها و نیازهای درونی آدم ها. به همین خاطر میگه ما توی این دنیای درونی که تو داری توش زندگی میکنی، توی این تنهایی و انزوایی که تو داری زندگی میکنی نمیتونیم دوام بیاریم. مجبوریم روح رو بخوریم، مجبوریم از درون ارواح رو بخوریم تا زنده بمونیم. باید از درون تو رو نابود کنیم، چون ما اون بیرون نیازهای ما در جهان بیرون پاسخ داده میشن. وقتی که شما وارد یک تنهایی و انزوایی میشی باعث میشی که بخشی از وجودت شروع کنه مثل خوره خودش رو بخوره. پلیکان ها نماد اون بخش درونی نیازها و احساسات درونی ما هستن. وقتی که به طراحی درونی اون برج نگاه میکنید هم کاملا منطبق با اعضا و جوارح درونی آدم، شبیه به روده و قلب و اعضای درونی آدم. تو اون برج غیر از ماهیتو کیا حضور دارن؟ مادرش در همون سنینی که انگار دچار افسردگی شده و 1 سالی نبوده، خود میازاکی 80 خورده ساله و خاله‌ای که اون هم به نوعی در برج انزوا
و در افسردگی و تنهایی داره توی اون بره از زندگی رو تجربه میکنه. تازه ازدواج کرده با شوهر خواهرش، پسر خواهرش نمیتونه به اون بگه مادر و ارتباطی برقرار نمیکنه و به هر حال در شرف زایمان و بارداری هست. همه آدم هایی که توی داستان در یک برهه مهم از زندگیشون دچار یک همچین اختلال روانی شدن که ترجیح دادن برن و درون خودشون زندگی کنن و با محیط بیرون ارتباطشون رو قطع بکنن. همه اینها توی اون دوران حضور دارن و مسئله زمان برداشته شده. اما توتی ها بزرگترین سوال من درباره این فیلم که چی میتونن باشن. نزدیکترین چیزی که من بهش رسیدم توتی ها میتونن نماد خشم باشن. یه جایی میگه که اینها اول 2 بودن، کم بودن و هی خودشون رو تکثیر کردن و کم کم دارن این برج و قلعه رو فرا میگیرن و سلطنت میکنن بر این جسم، بر این برج تنهایی. نمیدونم میشه اسمشون رو گذاشت خشم یا شما چیز بهتری پیدا میکنید در درون آدم. در انتها ماهیتو یا میازاکی کوچک به عموی بزرگ یا میازاکی بزرگ میرسه. میازاکی بزرگ با نسخه کودکی خودش حرف میزنه و میگه ببین این چه جهان زیباییه که من بنا کردم، در حالی که داره توی بخش بهشت اون جهان زندگی میکنه و بیخبر از بخش های زیرین و جهان مردگان و اون پرنده ها و پلیکان ها و جهانی که داره نابود میشه در درون خود آدم. عموی بزرگ فکر میکنه این انزوا و این تنهایی خودخواسته چیزیه که داره بهش کمک میکنه، اما ما دیدیم در دل اون برج تاریکی بیشتر از روشنایی بود. اما به هر حال در بهشتی که برای خودش ساخته میگه بیا تو توی همین بهشت زندگی کن میازاکی یا ماهیتو. چطوری که فقط هر روز باید تعادل این سنگ ها رو برقرار کنی، اما هر روز باید این کار رو بکنی. هر روز باید تعادل رو درون خودت نگه داری، در انزوا زندگی کنی، به جاش در یک بهشت خیالی میتونی زندگی کنی تا ابد. اما میازاکی داره میگه برخلاف اون چیزی که ذهن شما موقعی که وارد انزوا و تنهایی میشی و فکر میکنید یک بهشت برای خودتون ساختید که میتونید تنها زندگی کنید، در درونتون همه چیز داره از بین میره. در درونتون جهان مردگان داره زندگی میکنه و کم کم جهان مردگان میتونه این نظم بهشت شما رو هم برهم بزن. ماهیتو اما نمیپذیره که تحت سلطه سنگ تنهایی قرار بگیره و در بهشت انزوا و تنهایی و افسردگی زندگی بکنه و با آدم‌ها و دنیای بیرون ارتباط نداشته باشه. چیزیه که احتمالاً میازاکی در تمام این سالها بهش رسیده. به این خاطر که ما سفر درونی ماهیتو رو میبینیم که از عمق تاریکی ها تا بهشت تنهایی عموی بزرگ یا خودش رسید و دید که این بهشتی که فقط یک لایه از این تنهایی در زیر خودش چه جهان تاریکی رو داره. پس یه بار دیگه ساده با هم نگاه کنیم. میازاکی میگه که من موقعی که بچه 7-8 ساله‌ای بودم به خاطر جنگ جهانی دوم، رابطه پدر و مادرم و مریضی مادرم دچار یک افسردگی و تنهایی عجیب شدم و از دل فکر کردنهای مدام به این تنهایی‌ها وارد یک انزوا و افسردگی کودکانه شدم. من میتونستم تو این تنهایی عمیق و افسرده کننده تا ابد باقی بمونم. اگر تو این دنیای افسرده کودکی خودم باقی میموندم، ممکن بود تنهایی تو یک بهشت زندگی کنم که البته هر روز باید سعی کنم تا تعادل ذهنی خودم رو حفظ کنم، فقط به این واسطه که حس میکنم دارم تو یک بهشت زندگی میکنم. اما اون فقط یک بهشت خیالی بود. من از درون در جهان مردگان زندگی میکردم. تنهایی، انزوا و افسردگی برای من فقط یک بهشت خیالی بود که هر روز باید به واسطه حفظ تعادل سنگ‌هایی که تعادل ناپذیرند
فقط برای یک روز خودم رو حفظ میکردم. اما من از اون برج تنهایی بیرون اومدم. نکته مهم همه این حرفا این نیستش که اون برج افسردگی و انزوا و تنهایی بده. نکته بزرگی که میازاکی میخواد بگه اینه که باید وارد برج تنهایی بشی، همه مراحل رو طی بکنی و یک روزی از اون برج برای همیشه بیرون بیای و اون برج رو پشت سرتون خراب بکنید. اما چرا این فیلم یک شاهکاره؟ از مفاهیم عمیقی که توی این فیلم وجود داره، از نوع ساختش، از ریزکاری ها که بگذریم، هنر وقتی در خالصانه ترین حالت خودش قرار داره که از ناخودآگاه هنرمند میاد، شبیه بداهه نوازی یک نوازنده یا شبیه یک نقاشی انتزاعی که یک هنرمند میکشه. موقعی که داره اون اثر رو خلق میکنه، گرچه که از درون خودش میاد، اما ناآگاهانه و بدون برنامه ریزی قبلی اون اثر و اون نقاشی یا بداهه نوازی داره اتفاق میفته. به همین خاطر هر مخاطبی که در مقابل نقاشی یا موسیقی یا هر هنر دیگه‌ای قرار میگیره میتونه برداشت و تفسیر خودش رو از اون اثر داشته باشه. چون از ناخودآگاه هنرمند میاد و خودآگاهی توش وجود نداره، شما هم با ناخودآگاهتون میتونید اون اثر رو درک بکنید و تفسیر بکنید. این فیلم پسر و مرغ ماهیخوار یکی از فیلم‌های شاهکاریه که از ناخودآگاه میازاکی میاد. به همین واسطه آدم‌های مختلف میتونن تفسیرهای مختلفی از این فیلم داشته باشن. به همین واسطه این فیلم رو میتونیم بست بدیم به همه چیز، به زندگی شخصی میازاکی، به زندگی کاری میازاکی، به خانواده میازاکی، حتی به جامعه میازاکی، به کشور ژاپن، مردم ژاپن و مردم جهان. به همه چیز میشه بستش داد، به این خاطر که این فیلم از ناخودآگاه میازاکی ساخته شده. مرسی که سینماچی رو نگاه میکنید. حرف زدن از این فیلم واقعا کار ساده ای نیست، به همین واسطه که این یک شاهکار ناخودآگاهه و کلی اتفاقها، منطقها، نمادهای مختلف توی لحظه به لحظهش وجود داره که بعد اینها رو می نوشتم، پس و پیش می کردم، به هم ربط می دادم، با برنامه ریزی می اومدم تا این ویدیو رو ضبط بکنم. اما به خودم گفتم همونطور که مواجهه میازاکی با این داستان یک مواجهه ناخودآگاه بوده، من هم از یک جمله به بعد بیام فقط درکم رو تا اونجایی که یادمه از این فیلم توی این ویدیو بگم و حتما هم شما میتونید حرفای زیادی به این ویدیو اضافه کنید. پس شما هم درباره پسر و مرغ ماهیخوار و اون چیزی که ازش درک کردید بنویسید.